وای عشقم رفت، بدبخت شدم، خونه خرابم کرد، به هم خیانت کرده. وای الان من باید چه خاکی روی سرم بریزم؟ تو رو قرآن یه کاری بگید من بکنم حالم خوب شه. تو رو قرآن یه کدی به من بگید که من اونو اجرا کنم زندگیم خوب شه. بابا به خدا به شما دروغ گفتن که تو میتونی عشق زندگی تو برگردونی. به هیچ عنوان تو نمیتونی اون طرف رو برگردونی به زندگی. چرا؟ برای اینکه طرف بتونه ازت کسب درآمد کنه اومده یه سری اصطلاحا رو ساخته. عشق تو به زندگی دوباره برگردون. ببین اگرم تو بتونی اون عشق رو به زندگیت برگردونی، هیچ وقت رابطه درستی شکل نخواهد گرفت. با اطمینان 100% بهت میگم. الان دایرکت من پر شده از این که آقا بهم خیانت کرد، اصلا انتظارشو نداشتم، الان باید چیکار کنم؟ تو رو قرآن یه کاری بگید من بکنم. ولی من توی این پست بهت یه راه حلی میدم که اونو عمل کنی و ازش نتیجه بگیری. اولین اشتباه تو اینکه اون رابطه شده 100% هدف زندگی تو. بیا با هم با یه مثال شروع کنیم. کریستیانو رونالدو از دوست دخترش جدا شد. آیا روی زندگی حرفه‌ایش اثری گذاشت؟ نه، چون اصلا هدفش چیز دیگه ای بوده. پیکه و شکیرا آیا روی زندگی حرفه‌ایشون، روی هدفشون تأثیری گذاشت؟ نه، چون اصلا هدف اصلی زندگی اون رابطه نبوده. در صورتی که هدف اصلی تو باید پیشرفت خودت باشه. بعضیا میان اولویت یکیشون رو به جای اینکه خودشون بذارن میذارن اون رابطه، در نتیجه اون رابطه با شکست مواجه میشه. بعد از یه ماه، 2 ماه، بعد از یه تایمی قطعاً اون رابطه به شکست مواجه میشه، چون که اصلا هدف اصلی رابطه رو ما درک نکردیم. الان میاد میگید وای حالم خیلی بده، تو رو خدا یه کاری بگو من انجام بدم امیرعلی که حالم بهتر بشه، بتونم به زندگیم برسم. ببین تو روز اول، دوم، سوم تو حالت واقعاً بد هست. تو فقط باید یه کار کنی، 1 درجه حالت از اینی که هست بهتر بشه. 1 درجه که حالت بهتر شد، شروع میکنی به هدف گذاری کردن. اگه هدف داری که هیچ، اگه هدف نداری تو زندگی، 1 هدف رو انتخاب میکنی و برای صورت ماهانه، هفتگی و روزانه برنامه ریزی میکنی. یه دفترچه همیشه داری، برنامه هایی که باید انجام بدی رو اونجا تیک میزنی. تو هدف ماهانه میذاری واسه خودت و هدف روزانه چی میشه؟ گام های کوچیک برداشتن به سمت اون هدف ماهانت. پس هر چقدر تعداد تیک زدن تو اون دفترچه بهتر بشه، تو به اون هدفت نزدیک و نزدیکتر میشی. یه حقیقتی رو بذار من بهت بگم، تو نمیتونی اون غم تو فراموش کنی، فقط تو باید جایگزین کنی، تایم تو پر کنی، اون ذهن نجواگر تو، اون شیطان درون تو کمرنگ و کمرنگتر کنی، بتونی فوکوس تو بذاری رو زندگی شخصیت و پیشرفت شخصیت. اونجوریه که رابطه های قشنگی توی زندگیت به صورت خودکار اتفاق میفته. اگه تازه شکست عشقی خورده، حتما این پست رو براش ارسال کن. و اگه خودت تازه شکست عشقی خوردی، حتما این پست رو سیو کن. روز اول حتما این پست رو روزی 3 بار نگاهش کن رفیق. امیدوارم از این آموزش لذت کافی رو برده باشید. علی مدد.